دادگاه استرالیا روز 26 آگوست سال 2022 سابق کارمند علمی دانشگاه استرالیای غربی عالم بیوشیمی که 54 ساله از تاجیکستان عبدالسلام اودی نژاد را با جرم تبلیغ تروریسم در ویدیوهای در یوتیوب نشر کردهش به 3.5 سال زندان محکوم کرد. ولی می نویسد منبع این خبر نشریه استرالیایی ABC نیوز اودی نژاد با نظرداشت 1 سال و 8 ماهی که از زمان بازداشتش در ماه دکبر سال 2009 در محبس قرار دارد می تواند علاقه 1 سال پس ماه آگوست سال 2023 پیش از مهلت به آزادی برآید. بر اساس مواد پروندهش اودی نژاد در ویدیوهایش از تماشابینان دعوت میکرد که بعد از سلاح گرفته آشوب بردارند و حکومت کنونی تاجیکستان را سرنگون ساخته کشور را از تاثیر کافران به مثل روسیه و خیتای نجات داده در تاجیکستان خلافت اسلامی برپا کنند. در دادگاه گفتند که اودی نژاد خود را به طور جدی رهبر آینده تاجیکستان میدید. خود او در دادگاه شکایت کرده است که در زندان مورد تبعیض و تهدید از جمله از جانب نجات پرستان طرفدار برتری ارق سفید قرار گرفته است. مؤلف گزارش از دادگاه اودی نژاد ربکا تیورنر او را رهبر سیاسی خودخوانده آینده تاجیکستان نامیده می نویسد. او برای آن ویدیوهایش در یوتیوب که خشونت و مرگ طلبی را همچون عمل شایسته سفید میکرد به 3.5 سال زندان محکوم شد. دادرس تروی سوینی گفته است رفتار اودی نژاد بعضم استرالیا به سمت حسن تحمل، گوناگون فرهنگی و آزادی بیان تهدید ایجاد میکند. خانم سوینی افزود است که اودی نژاد البته حق بیان عقیده خود را داشت ولی او از این حق برای بیان عقیده های افراطی که می توانست مردم را به انجام عملهای خشونت آمیز و تندگرای تحریک دهند سوء استفاده کرده است. ماه اپریل سال 2020 گروه مشترک ضد ترور عبارت از نمایندگان پلیس فدرالی استرالیا، سازمان امنیت و جاسوسی این کشور و پلیس ایالات واشنگتن خانه و ماشین اودی نژاد را کوفت و کوب کرده تلفن، نوتبوک و دیسک کامپیوتر او را گرفتند. اما همگی 6 هفته بعد این اودی نژاد کانالش را از نو گشوده به نشر ویدیوهای نو پرداخت. او اکنون به تماشابینانش میگفت که به خاطر جلوگیری از بسته شدن کانالهایش و حبس خود در بیان فکر و نظر خود احتیاط میکند. اودی نژاد سال 2006 به استرالیا کوچیده بعدا شهروندی آنجا را به دست آورده است. قبلا به ضد اودی نژاد 18 عیب مربوط به تروریسم اعلام کرده بودند ولی در اول ماه آگوست او به معامله با تفتیشات راضی شده یک عیب مربوط به تبلیغ تروریسم در همه 15 ویدیوی در کانالش نشر شده را به گردن گرفته است. اودی نژاد 22 دکبر سال 2020 در منزلش در شهر پرت مرکز ایالات استرالیای غربی دستگیر شد. عبدالسلام اودی نژاد زاده دهه سرخ اصفر چندین سال در استرالیا مشغول کارهای علمی در رشته بیوشیمی بود. او سال 2015 به تاجیکستان برگشت و در دانشگاه طبی درس میداد ولی در پایان سال 2016 دوباره تاجیکستان را ترک کرد و به استرالیا برگشت. اودی نژاد در ویدیوهایش موقع تند داشت و از گروه‌های افراطی و تروریستی پشتیبانی میکرد و به رهبران اپوزیسیون تاجیک نیز حمله میکرد. او همین طور در چند ویدیو اخیرش به اسماعیلی‌های مقیم تاجیکستان حمله کرده بود. به ضد اودی نژاد در تاجیکستان با اتهامات افراطگرایی پرونده جنایتی گشوده بودند ولی بعد آن که او به تنقید رهبران حزب اپوزیسیونی در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی پرداخت، ترول‌های طرفدار حکومت از فابریکه جواب به ستایش اودی نژاد سر کردند که عقلش در آمده است و خطای خود را فهمیده است. خود اودی نژاد در چند ویدیوی قبلی از بازداشتش رهبران اپوزیسیون را ابدار میکرد که به مقامات استرالیا از وی شکایت کردند.